در نماز واجب آدم بیسته. اما اگه مریض کمر درد داره مثلا، این دلیل ثانوی، یعنی یه دلیلی داریم که میگه که رفع مضطر الیه، اگه مضطر بود اشکال نداره بشینه نماز بخونه مثلا. اینو بهش ثانوی، یعنی لا یعلمون مضطر الیه مستکره الیه علیه، اینا بهش عناوین ثانوی است. یعنی عنوان ثانوی هم از خود شارع رسیده. شارع فرموده ماه رمضان روزه بگیر، اما خود قرآن کریم فرموده اگه مریض بود بعد رمضان روزه بگیر، میشه عنوان ثانوی. بله بلا شک احدی نگفته که عنوان ثانوی از غیر شرع باشه.